سلام، خوش اومدید به کانال من. توی این کانال من قصد دارم که شما رو با مفاهیم اولیه مهندسی نرم افزار و فرایند تولید نرم افزار آشنا کنم. خیلی از ماها سابقه خیلی زیادی توی تولید نرم افزار و کد داریم، اما بر اساس تجربه خودم که بیشتر از 15 سال دارم توی صنعت نرم افزار کار میکنم، با تیم های مختلفی کار کردم، توی پروژه های مختلفی بودم، چیزی که به تجربه بهم ثابت شده اینه که خیلی از کسایی که توی صنعت نرم افزار کار میکنن و دارن کد مینویسن، خیلی وقتها با خیلی از ترمینولوژی ها، خیلی از کانسپت ها آشنا نیستن و صرفا کد ها داره توی پروژه های مختلف کپی پیست میشه و همین باعث میشه که کیفیت تولید نرم افزار پایین بیاد. من سعیم این هستش که توی این ویدیوهایی که میخوام درست بکنم و در آینده در کانال گذاشته خواهد شد و حالا ویدیوهایی که داره ایجاد میشه، سعی کنم شما رو با یک سری کانسپت ها و مفاهیم پایه‌ای مهندسی نرم افزار که بسیار کمک میکنن به تولید نرم افزارهای با کیفیت، به تولید نرم افزارهای خوب که سالهای سال هم قابلیت اکستند شدن داشته باشن، هم قابلیت در واقع دیباگینگ مناسبی داشته باشن آشنا کنم. امیدوارم که بتونم توی این ویدیوها، یعنی سعیم بر اینه که در واقع توی این ویدیوها از مفاهیم بسیار پایه‌ای شروع کنم و بعد به مفاهیم پیشرفته‌تر برم. سعیم اینه که حتما مفاهیم رو در واقع حتی اگه تکنولوژی و فریم ورک قراره که معرفی بشه، حتما اول کانسپت ها توضیح داده بشه، اول بدونیم که اصلا این ترم ها و این کانسپت ها به چه معنی هستن و چرا به وجود اومدن و چه مشکلی رو حل کردن، تا بعدن که میخوایم توی پروژه هامون و تو نرم افزار هامون ازش و توی کد هامون میخوایم ازش استفاده کنیم، بدونیم که چرا داریم از این کانسپت و از این نوع سبک کد نویسی استفاده. خب به نظرم وقتی که می‌خوایم راجع به بحث توسعه نرم افزار حرف بزنیم، اولین چیزی که باید راجعش حرف بزنیم اینه که خود توسعه نرم افزار یعنی چی. یعنی وقتی ما میگیم که یک نفر سافتور دیولپر، یا وقتی میگیم سافتور دیولپمنت، منظورمون چیه؟ تعاریف بسیار زیادی وجود داره راجع به خود بحث توسعه نرم افزار. تو کتاب‌های مختلف، مقالات مختلف، سایت‌های مختلف تعاریف بسیار زیادی وجود داره، اما به نظر من تمام اون تعاریف رو میشه توی این سه گروه دسته بندی کرد. دسته اول در واقع نوع اول از تعاریفی هستن که در واقع توسعه نرم افزار رو از دید یک فرایند بهش نگاه میکنن. در واقع میگن که توسعه نرم افزار فرایندی است که از طراحی شروع میشه و بعد به استقرار و بعد نگهداری نرم افزار و اپلیکیشن ها در واقع خاتمه پیدا میکنه و تموم میشه. یعنی در واقع از یک مرحله شما طراحی میکنید، بعد اون طراحی رو تبدیل به یک سری کدهای نرم افزاری، یک سری کدهایی که به زبانهای مختلفی نوشته شده میکنید، تستش میکنید، تو محیط کاربر استقرارش میدید و بعد کاربرها استفاده میکنن، فیدبک به شما میدن و بعد شما میتونید نرم افزار رو توسعه بدید. در واقع تعاریف اول تعاریفیه که توی در واقع نگاه فرایندی به توسعه نرم افزار داره. یک سری دیگه از تعاریفی هستن که از دید کاربران و از دید ذینفعان در واقع نرم افزار توسعه نرم افزار رو تعریف میکنن. این گونه در واقع تعاریفی هستن که میگن نرم افزار یا اون توسعه نرم افزار میاد نیازهای کاربر رو تبدیل به یک سری فانکشن های نرم افزاری میکنه، تبدیل به یک سری در واقع قابلیت های نرم افزاری میکنه. این یعنی چی؟ این یعنی که لزوما تمام نیازهای کاربر امکان تبدیل به یک در واقع نرم افزار وجود نداره. وقتی شما راجع به این دارید حرف میزنید که من یک مثلا فرض کنید نرم افزار ثبت نام مثلا کاربر میخوام تولید بکنم، یا یک نرم افزار مثلا فرض کنید کتابخونه میخوام تولید بکنم، شما اون قسمتی رو که کاربر میاد مثلا فرض میکنید براوزرش رو باز میکنه یا اپلیکیشن رو باز میکنه و بعد یک محیطی میره، اون محیط رو شما نمیتونید نرم افزاری بکنید، اما اون فانکشن ها و اون کارکردهایی که مربوط به خود کسب و کاره در واقع اون چیزی هستش که اون نیازی هست که کاربر داره، مثل اینکه بتونه مثلا توی کتابخونه یک کتابی رو تعریف بکنه، یک کتابی رو قرض بده به کسی که درخواست داره، کاربرا بتونن کتاب‌هایی رو که دیدن در واقع قرض گرفتن رو ببینن. اینها از دید در واقع ذینفعان اون نرم افزار هست که این گونه تعاریف میان توی این کاتگوری قرار میگیرن. یک در واقع دسته‌بندی دیگه‌ای وجود داره که این دسته‌بندی یک مقدار از دید در واقع فنی‌تر به
فرآیند توسعه نرم افزار نگاه میکنه و اون هم اینه که میگه در واقع فرآیند در واقع توسعه نرم افزار یک کامبینیشن، یک اجماعی از در واقع از یک سری تعاریف، یک سری مفاهیم به یک سری قابلیت ها و یک سری در واقع توانمندی های برنامه نویسیه. این که شما مثلا یک کانسپتی دارید به اسم یوز کیس و بعد این یوز کیس توسط یک زبان برنامه نویسی مثل جاوا، مثل سی شارپ، مثل پایتون پیاده سازی میشه. این که شما یک کانسپتی دارید مثلا مثل اکتور، مثل دسترسی و اینها توسط یک سری فریم ورک ها مثلا کیکلاک، مثلا فرض کنید کانسپت های مثل SSO، اینها پیاده سازی میشه. یعنی در واقع دسته بعدی دسته‌بندی هستش که خیلی از دید فنی میاد در واقع تعاریف رو ارائه میده. وقتی که ما راجع به نرم افزار حرف میزنیم، خیلی وقتها من خودم دیدم، حتما همه باهاش مواجه بودیم، که این سه ترم سافتور، پروگرام و اپلیکیشن با همدیگه و حتی گاهی وقتا به جای همدیگه استفاده میشه. یعنی وقتی که ما داریم میگیم سافتور، انگار معنیش همون معنی پروگرامه، انگار معنیش همون معنی اپلیکیشن، اما خب تو واقعیت اینطور نیست. یعنی اینها با همدیگه تفاوت‌هایی دارن. تفاوت‌هاش چیه؟ اول شروع کنیم از پروگرام که کوچکترین قسمت در واقع این توضیح هست. پروگرام یک تیکه خیلی کوچیکی از یک برنامه است که یک وظیفه کاملا به خصوص رو داره انجام میده. وقتی شما راجع به مثلا یک برنامه به اسم ماشین حساب حرف میزنید، این ماشین حساب فقط یک وظیفه به خصوص رو داره انجام میده و اونم جمع و تفریق یا مثلا ضرب و تقسیمه. وقتی شما توی یک کافی ماشین، یک ماشین قهوه ساز دارید راجع به مثلا کلیک کردن روی یک دکمه و این که مثلا یک چه میدونم قهوه از اون در واقع محل مخصوص ریختن قهوه بیاد و توی فنجون بشینه، این یک کار خیلی به خصوصی. یعنی در واقع پروگرام یک قسمت خیلی کوچیکی از یک سافتور هستش که یک وظیفه خیلی کوچیک رو به عهده داره. واژه بعدی واژه اپلیکیشنه. خب اپلیکیشن یک مقدار یک واژه گسترده تری از پروگرام. در واقع توی اپلیکیشن شما یک جورایی یک اینتراکتیو، یک تعاملی با کاربر هم دارید. میشه مثال زد، مثلا فرض کنید که اپلیکیشن هایی که مایکروسافت داره ارائه میده، مثل ورد، مثل پاورپوینت، مثل در واقع اینستاگرام به عنوان یک محیط تعاملی، مثل یوتیوب و خیلی از محیط هایی که یک حالت در واقع اینتراکتیو دارند با کاربر. سافتور، من خودم همیشه سافتور رو ترجمه میکنم به یک چتری روی همه اینها. در واقع سافتور یک مفهوم خیلی کلی تری از این هاست. پروگرام ها، لایبرری ها، اپلیکیشن های مختلف، اینها همه میتونه بیاد در واقع در قالب یک مفهومی به اسم سافتور قرار بگیره. اگر این سه تا تعریف رو ما مبنا قرار بدیم، در واقع میشه گفتش که هر پروگرامی میتونه یک سافتور باشه، هر اپلیکیشنی میتونه یک سافتور باشه، اما یک سافتور لزوما یک پروگرام یا یک اپلیکیشن نیست. فکر نمی کنم دیگه کسی توی این دور و زمونه باشه که دیگه بتونه دنیای امروز رو بدون نرم افزار در نظر بگیره. این که چقدر توسعه نرم افزار توی زندگی روزمره ما چقدر الان تاثیرگذاره و چقدر اصلا فرایندها رو داره در واقع تسهیل میکنه. شما فکر کنید که همه ما داریم الان از موبایل بانکینگ های مختلف استفاده میکنیم، از نرم افزارهای مالی مختلف داریم استفاده میکنیم، از نرم افزارهای آموزشی مختلف داریم استفاده میکنیم. توی صنعت هلت کیر و توی بحث حالا پرونده های الکترونیکی سلامت که الان توی دنیا خیلی مطرحه، داره در واقع این نرم افزار به ما کمک میکنه. خیلی وقتها استفاده از نرم افزارهای مختلف به ما کمک میکنه که تصمیمات خیلی خوبی بگیریم و تصمیمات درستی بگیریم. یکی از مهمترین در واقع کمک هایی که یک نرم افزار به ما میکنه اینی که جلوگیری میکنه از انجام کارهای پرتکرار و این کارهای پرتکرار وقتی جلوگیری بشه ازشون، باعث این میشه که ما بتونیم در واقع
تصمیمات بهتری بگیریم و با دقت بیشتری اون تصمیمات رو بگیریم. خب وقتی ما راجع به نرم افزار حرف میزنیم، قطع به یقین یک کسی هست که داره این نرم افزار رو تولید میکنه و ما به اون آدم میگیم سافر دیولپر، توسعه دهنده نرم افزار. این توسعه دهنده نرم افزار چه ویژگی هایی داره؟ یعنی شما به چه کسی میگید توسعه دهنده نرم افزار؟ اینجا یکی از همون جاهاییه که خیلی وقتها تعاریف اشتباهی وجود داره. یعنی خیلی وقتها همه فکر میکنن که توسعه دهنده نرم افزار یعنی پروگرامر، خیلی وقتها همه فکر میکنن که توسعه دهنده نرم افزار یعنی کسی که داره مثلا جاوا کد مینویسه یا مثلا سی شارپ کد مینویسه یا پایتون کد مینویسه. نه، واقعا اینطور نیست. کسی که بهش در واقع یک سافر دیولپر اطلاق میشه، از لحظه ای که نرم افزار داره آنالایز میشه، یعنی داره تحلیل داره میشه، داره نیازمندی ها شناسایی میشه، درگیر فرایند تولید نرم افزار میشه، تا لحظه ای که شما نرم افزار رو در محیط مشتری استقرار میدید، در محیط کسی که داره استفاده میکنه، تو استیک هولدرامون استقرار میدید و بعد توسعه میدید و بعد تستش میکنید. تو تمام این فرایند شما با استیک هولدرها در ارتباطی، تو تمام این فرایند شما در واقع با کانسپت های تست آشنا باید باشید و کار میکنید و اینها در واقع تمام اون فرایندی که یک نرم افزار درش درگیر هستش، شما تو تمام اون فرایندها به عنوان سافر دیولپر درگیر هستید. خب وقتی ما راجع به نرم افزار حرف میزنیم، باید بدونیم که ما داریم راجع به یک موضوعی حرف میزنیم که این موضوع مشمول زمانه. یعنی که شما وقتی که یک در واقع نرم افزار کتابخونه تولید میکنید، یک نرم افزار ثبت نام دانشگاه تولید میکنید، یک نرم افزار مثلا مدیریت مالی تولید میکنید، این نرم افزار در طول ماه‌ها و سال‌ها قراره که استفاده بشه. شما مدام باید فیدبک بگیرید، مدام ممکنه بهبود بخوای بدید، نیازمندی‌های جدید رو بخواید اضافه بکنید. بنابراین وقتی ما داریم راجع به یک همچین مفهومی حرف میزنیم، باید بدونیم که این احتمالاً باید یک لایف سایکل، یک چرخه ساختی داشته باشه. توی نرم افزار ما یک در واقع توی بحث توسعه نرم افزار ما یک مفهومی داریم که به اختصار بهش میگن SDLC یا Software Development Life Cycle، فرایند یا چرخه تولید نرم افزار. این چرخه تولید نرم افزار مثل همه چرخه های دیگه یک سری فاز داره که هر کدوم از این فازها ویژگی ها و در واقع وظایف خودشون رو به عهده دارن و شما در هر فازی باید یک کاری رو انجام بدید. یک چیزی که اینجا براتون یعنی باید مشخص بکنم اینه که این هیچ ارتباطی به متدولوژی یا نمیدونم در واقع فرایندهای مدیریت و ساخت نرم افزار نداره. یعنی اینجور نیستش که بگیم اگه من دارم مثلا با یک مدلی مثل اسکرام کار میکنم این رو ندارم، اما مثلا اگه با آر-یو-پی کار کنم این رو دارم، که حالا راجع به اینها هم بعداً جدا صحبت میکنیم. نه، هر وقت شما راجع به فرایند تولید نرم افزار حرف میزنید، این فازها رو حتما شما دارید که هر کدوم از این فازها ویژگی‌های خودشون رو دارن، وظایفی به عهده دارن و تو هر کدوم از این وظایف‌ها باید یک کاری، تو هر کدوم از این فازها این وظایف باید انجام بشه و یک خروجی داره که اینجا من لیستش رو میگم. بعد توی حالا ویدیوهای بعدی راجع به هر کدوم از این فازها به صورت کامل صحبت میکنیم که فاز پلنینگ، بعد ما باید آنالایز کنیم، بعد دیزاین میکنیم، بعد ایمپلیمنت میکنیم، پیاده سازی میکنیم، تست باید بکنیم چیزهایی رو که پیاده سازی شده، بعد باید استقرارش بدیم توی در واقع استیج های مختلف، توی محیط های مختلف و بعد خب طبیعتا باید در واقع اون نرم افزار رو نگهداری کنیم. اگر نیازمندی جدیدی میاد اون نیازمندی رو پیاده سازی بکنیم و دوباره نسخه های جدیدی از اون نرم افزار رو در واقع نصب و راه اندازی بکنیم و در اختیار کاربران قرار بدیم.